خب سلام رفقا، چه خبرها؟ بیاید بریم سراغ 10 تا از بهترین فیلم ها در بهترین ژانرها با بیشترین هیجان با دوبله فارسی که خوراکی آخر هفته خفنن. پس بیاید شروع کنیم با فیلم مهمان، محصول امریکا در سال 2014. طبق معمول بدون اسپویل بگم، یک خانواده که هنوز عزادار پسر سربازشونه که تو جنگ مرده یهو با یه مهمون ناخونده روبرو میشن. یه مرد جوون به اسم دیوید در خونه‌شون رو یهو میکوبه و میگه از رفیقای پسرشون تو ارتش بوده. این یارو اولش خیلی خوش برخورد و جذاب و به همه کمک میکنه، ولی کم کم معلوم میشه یه ماشین کشتار روانیه که انگار از یه آزمایش نظامی فرار کرده. فینال فیلم دقیقاً وسط جشن هالووین اتفاق میفته. نسخه دوبلش بچه جایی به چشمم نخورد، پیشنهادم نمیکنم. نمره 6.7 از 10 و 84 در سرزات مردمی خودش رو به همراه داره. در ژانرهای اکشن هیجان انگیز معمایی با تم اسلشر جا میگیره. اسلشر هم کمی حالتهای خونی و اینا دیگه. فیلم بعدی فیلم قطار یخشکن، محصول کره جنوبی و جمهوری چک در سال 2013 با 35 جایزه. داستانش هم اینطوریه که بعد از اینکه کل زمین یخ میزنه، آخرین بازمانده‌های بشریت توی یه قطار که هیچ وقت وا نمیسته زندگی میکنن. مردم فقیر که ته قطار توی بدبختی ان تصمیم میگیرن شورش کنن و واگن به واگن جلو برن تا کنترل موتور اصلی قطار رو از دست ثروتمندا و رئیس قطار در بیارن و به سیستم ناعادلانه بیلاخ نشون بدن. البته اگر اون این کارو نکنه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 71 از 10 و 85 درصد رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن، علمی تخیلی، درام جا میگیره. فیلم بعدی فیلم زندانیان، محصول امریکا در سال 2013. پس از ناپدید شدن دو دختر بچه و ناتوانی پلیس در پیدا کردنش، پدر یکی از دخترها تصمیم میگیره خودش عدالت رو اجرا کنه. اون به مردی که از نظرش مظنون اصلیه مشکوک میشه و اون رو میدزده و برای گرفتن اعتراف شکنجهش میکنه و یه جورایی دهنش رو اذیت میکنه. ولی آیا این کار درستیه و تبعاتی برای این بابای داستان ما داره یا نه؟ و این که آیا واقعا این داداشمون همون رباینده است یا نه رو میسپارم به چشم قشنگ خودتون. نسخه دوبلش بله، فیلم نمره 81 از 10 و 88 درصد رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. اما فیلم بعدی که خودم خیلی دوستش دارم نامی آشنا داره، فیلم هانسل و گرتل، شکارچیان جادوگر، محصول آلمان در سال 2013 که خب ما رو میبره به دوران بچگیامون دیگه. هانسل و گرتل حالا بزرگ شدن و به خاطر بلایی که اون جادوگر سرشون آورده تبدیل شدن به شکارچی حرفه‌ای جادوگر با کلی سلاح خفن و اکشن سریع. این خواهر و برادر همه جا دنبال جادوگرا میگردن و تیکه پارهشون میکنن. فیلم پر از اکشن، خونه‌های شکلاتی ترسناک و جادوگرای زشت و بعضن خوشگله. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 6.1 از 10 که زیاد قبول ندارم، به نظرم میتونه بالاتر باشه و 84 درصد رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در ژانرهای اکشن فانتزی ترسناکم جا میگیره. جالبه بچه‌ها فیلمش. فیلم بعدی فیلم لبه فردا، محصول امریکا در سال 2014. زمین توسط فضایی‌ها اشغال شده و یه افسر رو که اصلا جنگ بلد نیست میفرستن وسط میدون جنگ و همون اول زارتی میمیره. ولی توی یه حلقه زمانی گیر میکنه و هر بار که کشته میشه دوباره صبح همون روز بیدار میشه و باید انقدر بمیره و زنده بشه تا با کمک یه سرباز حرفه‌ای راه شکست دادن فضایی‌ها رو یاد بگیره. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 79 از 10 و 87 درصد رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن علمی تخیلی جا میگیره. با نسخه دوبله سعی کنید تماشا کنید، دوبلش واقعا خوبه. فیلم بعدی فیلم دختر گم شده، محصول امریکا در سال 2014. داستانش از این قراره که در 5مین سالگرد ازدواج یک زوج، زن داستان به طور مرموزی ناپدید میشه. با فشارهای رسانه‌ای و تحقیقات پلیس رفتار عجیب شوهرش اون رو به مظنون اصلی این پرونده تبدیل میکنه و همه به این باور میرسن که اون همسرش رو به قتل رسونده. ولی آیا واقعا این ماجرا صحت داره یا نه؟ میسپارم دوباره به چشم قشنگ خودتون. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 81 از 10 و 82 درصد رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای معمایی هیجان انگیز جا میگیره. فیلم بعدی فیلم درد، محصول امریکا و هند و انگلیس در سال 2012. شاید بگین که علمی تخیلیه، ولی رفقا صبر کنید.
فضا به شدت تاریک و خشنه. توی یه آینده داغون، درد یه قاضیه که همزمان هم پلیسه و هم جلاد. اون و یه مأمور تازه کار میرن توی یه برج غول‌پیکر 200 طبقه که دست یه باند مواد مخدر بیرحمه. رئیس باند کل ساختمون رو قرنطینه میکنه و به همه ساکنین میگه این دوتا رو بکشید. یه اکشن بیوقفه تاریک و فوق‌العاده خشن که حس گیر افتادن توی خونه جن زده مدرن رو میده. نسخه دوبلش خیر نمره 7.1 از 10 و 86% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در ژانرهای اکشن علمی تخیلی جنایی هم جام میگیره. در سال 2015 یه مأمور ایدئال گرای FBI رو وارد هیچ قانونی وجود نداره و مرز بین آدم خوبا و بعدها کاملا از بین رفته اعضای تیمه. نسخه دوبلش هم منتشر شده. نمره 7.7 از 10 و 85 در جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شبگرد محصول امریکا در سال 2014. مردی جوون و جاه طلب به طور اتفاقی وارد دنیای فیلمبرداری آزاد از صحنه‌های جرم و تصادف در لس آنجلس میشه. اون برای سبقت گرفتن از رقبا و فروش فیلماش به شبکه‌های خبری به تدریج مرزهای اخلاقی رو زیر پا میذاره و از یک ناظر به یک بازیگر اصلی در حوادث تبدیل میشه که واقعا این داداشمون ما دیگه کاری باش نداریم. نسخه دوبله بله فیلم نمراتی خیلی خوب بوده. نمره 7 از 10 و 81% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم بلید رانر محصول امریکا با 40 جایزه در سال 2017. 30 سال بعد از داستان فیلم اولش بلید رانر جدید رازی رو کشف میکنه که میتونه کل جامعه رو به هم بریزه، اینکه ربات ها میتونن بچه دار بشن. اون برای پیدا کردن جواب سوالاش میره سراغ ریک، بلید رانر قدیمی که 30 سال گم شده و توی این مسیر کم کم به هویت و خاطرات خودش هم شک میکنه. و باقی ماجرا نسخه دوبله بله فیلم نمره 8 از 10 و 86% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره که فوق العاده است و در ژانرهای اکشن تخیلی هم جا میگیره. خب بریم سراغ آپدیت سوم این که این فیلم ها و سریال ها رو از کجا دانلود کنیم. اگر رایگان میخواید برای بحث سایت برید سراغ سایت فیلم تو مدیا که کافیه سرچ کنید توی گوگل. آدرس های مختلف داره، به صورت رایگان میتونید دانلود کنید، 2 زبانه و بدون حذفیاته. اگر حاضرید اشتراک کمی رو پرداخت کنید همون سایت های قدیمی همچنان پاورجان، یعنی آوا مووی، دیبا مووی، دیجی مووی و زرفیلم که از نظر خودم نسبت به بقیه‌شون آوا مووی و زرفین توی بحث سایت بهترن. دیبا مووی گستردگی بیشتری داره و به روزتره. نسخه دوبله رو همشون دارن و 2 زبانن بدون حذفیات. برای بحث اپلیکیشن اگر رایگان میخواید اپلیکیشن های لیمو و الماس تیوی همچنان دارن به کار خودشون ادامه میدن که هر دوتاشون داخل کانال تلگرام که لینکش هم این پایین براتون هست قرارش دادم و میتونید استفاده کنید. رایگانن دیگه ولی خب زیاد جالبم نیستن. خب اگر حاضر باشید اشتراک کمی رو پرداخت کنید اپلیکیشن های سابق همچنان کار میکنن. یه اپلیکیشن زرفیلم و آوا مووی و 2 تا اپلیکیشن جدید هم آمده. یکیش اپلیکیشن بلبل جان ورژن دومه که باهاش کار کردم، خودم زیاد باهاش ارتباط نگرفتم ولی میتونید استفاده کنید. تمامشون اشتراکی ان اینا. حتی بلبل جان ورژن 2 هم باید اشتراکش رو پرداخت کنید که چون اوایل کارشه کمی هزینه کمتری داره تو پلی استور. در حال حاضر من پیدا نکردم، به خاطر همین زیاد نمیتونم با خیال راحت ازش استفاده کنم. در حال حاضر اپلیکیشن چهارم که با اشتراک پایینتری اپلیکیشن مووی لیکس که داخل کانال تلگرام قرارش دادم، اونم اپلیکیشن خوبیه نسبت به این 3 تای قبلی که با اشتراک بودن. مووی لیکس به نظرم رابط کاربری بهتر و روونتری داره و انتخاب با خودتونه. اگر اپلیکیشن و یا سایت بهتر از اینایی رو سراغ دارید لطفاً برای من و بقیه برو بچ کامنت کنید، خیلی مخلصیم. حالا سال 2025 هستید، ویدیویی که روی صفحه داره بهتون پیشنهاد داده میشه رو اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم رفقا، تا بعد، پیس.